درود خداوند بر شما با دوستان عزیز. من حکیم هستم از فرانسه. خوش آمدید به برنامه نوبتی ما. خدا کند که در هر گوشه دنیا باشید پیش از همه صحت و سلامت و دور از تشویش‌های روزگار و هموطنان عزیزم که در داخل توشان هستند خوش و خندان لبخند بر لب داشته باشند. عزیزان اگر تازه به کانال ما آشنا شدید لطفاً کانال ما را سابسکرایب کنید و به کانال ما ابونه شوید و زنگوله دومی رو برای همیشگی روشن بسازید. موضوع برنامه امروزه ما موضوع موزه می باشد. موزه آثارخانه ملی پرادو شهر مادرید اسپانیا. آثارخانه ملی پرادو یکی از کلانترین و مهمترین آثارخانه صنعتی تصویری اروپا است که در مادرید اسپانیا جایگیر شده است. بنای موزه یادگاری در کلاسیسیسم می باشد و بیستگانه آثارخانه های صنعتی از همه بیشتر دیدنی در جهان داخل کرده شده است. آثارخانه ملی پرادو سال 1819 میلادی افتتاح شده است و در یک سال 3,490,000